با عرض سلام، درود خدمت دوستای عزیز. بازم خواستم یک ویدیوی کوتاه و جدید بگیرم از یکی از شعرهای سویدن و این ویدیو را متخواستم، یعنی پلان شدگی نبود، اما تصادفی خواستم بگیرم و چون آمدم به شهر اوربرو، یکی از شهرهای و ولایت‌های سویدن می باشه، کم اینجا کارم داشتم و در ضمن اینجا ای شهر نامده بودم. واقعا یک شعر خوب است و مقبول، با فضای مقبول و با طبیعت زیبا. دیگه من هنوز زیاد نگشتیم، اما صرف این مرکزش هستم. قسمی که میبینیم بسیار یک جای مقبول و دیدنی است. دیگه برای دوستایی که مثلا در یک منطقه ای که زیاد زندگی میکنن، فکر کنم که یعنی یک چیز تکراری میشه، اما سبک زندگی و امو زندگی کردن و امو ماحول و فضا همش محیط یکی میشه. دیگه واقعا من خیلی خودم دوست دارم که شهرهای سویدن برم، از شهرهای دیدن بکنم. دیگه و زمانی که انسان شهرهای دیگه میره، محیط تغییر میده، واقعا یک بعضی چیزهای جدید کشف میکنه. دیگه برای انسان خوشی میده و یامو طب انسان تغییر میده. دیگه من واقعا از این شهر متعجب شدم، بسیار شهر خوب است. دوکانای داره یا فروشگاهی داره که در استاکون پیدا نمیشه. مثلا شینی پزیا را من دیدم در اینجا است، از خصوصا از شینی پزیای ترکی، عربی، دوکانای بسیار خوب. دیگه یعنی اگر انسان بگرده بسیار جایای مقبول پیدا میکنه. اینجا من مجسمه ها را دیدم. در این قسمت شما دوستا میبینید یک چوکی را دیزاین کردن بسیار بزرگ. واقعا اول من فکر کردم یا من خورد چیدم یا چوکی را آن شدم. شکر کردم دوستا بسیار یک چوکی الان را دیزاین کردم. در اون قسمت میبینید که یک مجسمه است، یک سنگ مثلا تیله میکنه. دیگه از این مجسمه میشه که انسان برداشت خود داشته باشه که چی معنا میده. فکر کنم که با زندگی خود مقابله میکنه، با مشکلات زندگی. دیگه میشه از او کسی یک تعبیر بگیره. و در این قسمت ببینید چقدر مقبول مرغوی ها است و فضای بسیار خوب. خواستم از این فضا کمی صحبت کنم. دیگه من همینجا میخواهیم بپالم جای های مختلفه، ببینم که چی پیدا میکنم. اگر کدام چیز جالب پیدا کردم حتما من خدمت شما شریک میکنم. بازم با ما باشید. این قسمت هم دوستا هم این مرکز اوربرو است و اینجا یک چیز بسیار جالب هم متوجه شدم. اینجا بسیار یک ابتکار یا خلاقیت خوب کردن. از دور من دیدم و فکر کردم که از آهن جور شده یا از کدام چیز دیگه. همین چهارای یا پارک از تیر موتر میبینین دوستا طراحی کردن. بسیار خلاقانه این کار کردن. به شکل اون شما میبینین که از این چی جور کردن. مرغابی است شکلش. دیگه یعنی از دور من فکر کردم که یعنی چی است، اما ببینین از تیر است. خیلی یک طراحی خیلی خوب کردن. و در این هر چهارای هر جاده ای که مثلا یا جور میکنن توسط یک هنرمند جور میشه. اما در باره از این من کمی مطالعه کردم. اگر دوستا دیده باشند در درودنگزگاتن مجسمه های شیر بود، یعنی هنوز هم وجود داره، اما سایزش به خاطر بعد از اون حمله که در درودنگزگاتن شد، باز هم سایز همون مجسمه های شیر کمی بزرگتر به خاطر محافظت که کدام موتر نبیایه. و یا باز من دوباره از همون هنرمند تا خانم که یک هنرمند سویدنی است که او را مجسمه ساز است که او را جور کرده. یعنی هر طراحی را که شما میبینین از یک هنرمند از در جایی که چی میکنین. ما تا در تونل بانا و در زیر زمینی ها اگر شما دیده باشین، تمام از او نمایشگاه های هنری است و در سویدن به هنر و هنرمند و کارهای هنری بسیار ارزش میتن. به مو خاطر اگر هنرمند یک مفکوره خوبی داشته باشه میتونه به کمون تماس بگیره. میشه از مو
نظر از او استفاده بکنن. نگه این دوستا مرکز و مارکت و بازار اوربرو میبینین، دکان های سیبیدنی، دکان های خارجی همش در اینجا موجوده. یعنی هر چیزی که ضرورت داشته باشه در اینجا پیدا میشه. این حتی به فارسی نوشته از سوپر مارکت دیگه شه نمیگو، یعنی گوشت حلال و چیزهایی که ضروریه برای شما هست مسلمان ها همش در اینجا پیدا میشه. میبینین بازم دوستای عزیز که در این قسمت قصابی تمام فروشگاه هایی که برای مسلمان ها هست اینجا هست. گوشت حلال، من امیال در یکی از فروشگاه ها بودم، نمون جدید ما باور کنین، اما چیزی را که از ضرورت داره در اینجا هست. خدا را شکر که همین امکانات وجود داره برای ما و شمایی که الحمدلله مسلمان هستیم، در این کشور ها زندگی میکنیم، که همو چیزهایی که ضرورت خانه ما و شما هست همش در نزدیکی خانه ما و شما هست. و دوستایی که قبلا در سویدن یا در اروپا آمدن میگن که تا 20 سال پیش امکانات نبود دیگه، مردم مثلا از بسیار جایهای دور مثلا گوشت حلال یا مواد لازم خود میگرفتن دیگه. ای که الحمدلله امکانات آمده، خدا را شکر. جای بسیار خوب است. پلان دارم که در تابستان اشعارهای دیگه سویدن مدیدن بکنم. میگن بسیار جای خوبه است، خصوصا در تابستان طبیعت بسیار مقبول داره سویدن. دیگه میخواییم که از اون قسمت ها ویدیو بگیرم و برای شما حتما نشان بدم. بازم یک کار هنری دیگه دوستا، یکی از تعمیرها متوجه شدم که یک نقاشی بسیار بزرگ کشیدن. در قسمی که گفتم در اینجا در این شهر ما کارهای هنری را زیاد دیدم دیگه، از این خواستم بازم یک ویدیو بگیرم تا نشان بدم چقدر مقبول میبینین. یک مایی آبی است که در همو رسپان در دوم بشست و در یک دست دیگهش برمانده. مادم یادم اون مطلع و افتیدم که میگن که مرغ زیرک در دو شاخچه بند است دیگه، یام خودش خود بند کرده. میبینین چی خود دمو چال خود بند شده، فکر کنم اون یک معنا میده. نگه هنر چیزی است که هر کس هم تعبیر خود هم میداشته باشه دیگه، یام یا ای که هر عمل و یک عکس العمل داره دیگه. میبینین که هم که نقاشی بسیار جالب و مقبوله به این بزرگی. دوستایی بسیار جالب بود برای من، خواستم که کمیتون برداری کنم. امی اولین بار است من میبینم که یعنی امی خوازه را که در ساختمان جور میکنن مکمل خوازه با بلند میشه، یعنی چقدر پیشرفت کردن اینا. بسیار ابتکاره، خوب است، کارشان آسان میسازه. میبینین قدر خوب. خب دوستان عزیز، دوباره من طرف استاکول میرم. این ویدیو کم خواستم چند ویدیو کوتاه از شهر اوربرو برتون بگیرم. حتما در ویدیوهای بعدیم شهرهای مختلف و کشورهای مختلف برتون بلاگ میگیرم. در این دایی نزدیک یک سفر دارم، پس در ویدیوهای من را حتما دایی بکنین و اگر نظر و پیشنهاد داشتین خدمت هستم، میتونین که او را کامنت برای من نوشته کنید. دیگه وقت خوش داشته باشین و متوجه صحتتون باشین.